به قدر برادر برسین، به قدر خواهر و آن دادر برسین، به قدر کسانی که بودن عائله های بسیار زیاده بودن اما با یک بیماری، با یک کسلی از همدیگر جدا شدن. همین خیر. و به قدر آن خواهر برسین، به قدر اپا برسین، به قدر کسانی برسین که شما در خانه بوده وقتی از کار یا از باغچه یا از بازار می آمدید چیزهای شما تیار می ماندن، خوراک شما تیار میکردن و از احوال آنها خبردار باشید و فرزندان آنها را نگاه بینید، از احوال زندگی آنها با خبر باشید، هیچ وقت آنها را تنها نگذارید. و یک قصه بود، قصه دو جوان، یک زن و مرد و با هم دیگر ازدواج میکنن، از بین 2-3 سال میگذرد، فرزنددار نمیشوند و هر دو تسلیم میگیرند که بیروان از یتیم خانه یک فرزند به فرزندی قبول کنند و میروند از یتیم خانه یک فرزند میگیرن و فرزندی قبول میکنن که هیچ نام و نشانه نداشت و آن را به خانه خود میارن و مانند فرزند خود آن را نگاه بین میکنن و از بین 2-3 سال میگذره که الله به آنها هم فرزند نصیب میگرداند و این هر دو را همچون فرزند خوب به ویا میرسن و به سن نوجوانی وقتی که میرسن، وقتی یک روز پدر و مادر از خانه بیرون است، این دو فرزند کلانی که از یتیم خانه گرفته بود، وقتی پدر به خانه برمیگردد، آن فرزند کلانی این خورده را که فرزند اصلی خودشان بود زده است و دهان و بینه‌اش را خون کرده است. وقتی پدر این حالت را میبیند و فرزند اصلی خود که این گونه کرده است و میزند آن یتیم را و از خانه پرتش میکند سوی بیرون و میگوید که ای لعنتی، این خانه تو نیست، اینجا جای تو نیست، تو بی پدر و بی مادری، برو بر یگان جای دیگر. میگه سورش میکند و از خانه میرانش و آن یتیم که به غرض این عائله دیگر عائله نداشت، به غرض این عائله دیگر هیچ شناس هیچ تباری نداشت و روزها میرفت خوراک های مسلمین را میخورد و شبها می آمد در خانه حولی پدر میخوابید که شاید پدر بار دوباره آن را به خانه جات یاد، که شاید دوباره رحمش بیاید و آن را جات یاد. اما از بین چند روز گذشت، اما هوا سرد و بارانی خنک بود، به حد خنک بود. از بین چند مدتی میگذرد، چند روز میگذرد و فرزند خورده فرزند قبلی که از خودشان بود واسه پدر میگوید پدر جان، مگر واسه فرزند میگوید، فرزند گریه میکنه، پدر میگه چی شده؟ میگه به حال برادرم گریه میکنه. میگه غم آن رو نخور، آن به ما خوبی نکرد، آن فرزندی ما نیست و کی تو نیست و یک کردان نشب. میگوید پسر میگه که پدر جان آیا میدونی اصل ماجرا چیه؟ میگه چیه؟ میگه که وقتی که شما در خانه نبوده، مادر پدر شما در خانه نبوده، ما با برادر خود صحبت میکردیم و من سین برادر خودم گفتم ای کاش که پدرم میمورد که ثروت پدرم از من شود، که پدرم میمورد که ثروت پدر و مادرم از من شود و من مال مقدار شوم. میگه وقتی که این جمله رو گفتم، میگه برادرم گشت و مرا زد، میگه و گفت ای موت ابی فانا اموه عبدی موت انت ودرک لعبری، و گفت خب کن، تو چرا پدر و مادر من را این گونه میگویی؟ وقتی من در یتیم خانه بودم اینها بودن مرا گرفتن و اینها بودن مرا کلان کردن و مرا زد و گفت ای موت ابی فانا اموه معه، و گفت وقتی که من میمیرم قبر مرا در بر قبر پدرم بگذاره. وقتی که پدر این سخن را از فرزند خود شنید، حد دوان به سوی بیرون رفت و خودش را وقتی فرزندش رو دید و خودش رو بر تار فرزندش پرتاب بر روی زمین، فرزندش رو بوسه کرد، گفت فرزندم بخیز، اما دیر بود، فرزندش از دنیا گذشته بود. چگونه که شاعر میگوید زنده را تا زنده هست باید به فریادش رسید و نگر سنگ مزارش خاک پاشیدن چی سود؟ زندگی را در زندگی قدرش بدان، ورنه مشکی از برای مرده پوشیدن چی سود؟ همه چی دور و زمان خود را دارد، همه بندگی دور و زمان خود را دارد، همه دوستی دور و زمان خود را دارد. بیا که به قدر عائله خود، به قدر برادر خود برسیم. انا لله و انا الیه راجعون.